سلام، این ویدیو یه ویدیو جدید از دوره آموزش رویایی سئو ملی هستم و بریم سراغ این ویدیو. خب تو این ویدیو مثل دو سه تا ویدیو قبلی میخوام یه ابزار ایرانی دیگه تو حوزه سئو بهتون معرفی بکنم که برای سایت خودتون یا پروژه‌تون میتونید استفاده کنین و سایتتون رو با استفاده از این ابزار پیشرفت بدین، استراتژی بچینین، رقیباتون رو بررسی کنید، بازدیدهای خیلی خفنی بگیرید و این موارد. اسم این ابزار رنک فاینده. ابزار رنک فایند یه ابزار اختصاصی خیلی خفن داره که هیچ جا نمیتونید رقیبش رو پیدا کنید و اسم اون ابزار ملخه. ابزار ملخش انقدر برای من جذاب بود که داخل ویدیو بررسیش اگر الان تماشا کنید میبینید چقدر متحیرم کرد. ولی بدون اینکه زیاد معطلتون کنم بریم تو کامنت‌ها از این ابزار استفاده کنید. خب ابزار بعدی که تو این دوره میخوام بهتون معرفی کنیم ابزار رنک فایند. ابزار رنک فایند هم یه سری امکانات در اختیارتون قرار میده، مثل ریپورتاج یاب، کیورد گپ یاب، رتبه یاب گوگل، دامنه یاب و همینطور سرچ کنسول رقباتون. این آیتم واقعا آیتم جذابیه، حداقل برای من که خیلی جذابه. ابزار سرچ کنسول رقبا واقعا میشه گفت جذاب ترین ابزاریه که رنک فایند در اختیارتون قرار میده و اسمش ابزار ملخه. اینجا بهتون گفته که اولین بار توسط رنک فایند ایده پردازی اجرا شده. بدون اینکه به خود اون سایت دسترسی داشته باشین میتونین به سرچ کنسولش تقریبا دسترسی داشته باشین و گفته که به خاطر این اسم این ابزار ملخه که جهش یکباره و یه مسیر رو تو کوتاه‌ترین زمان ممکن طی می‌کنید. دلیلش رو بهتون گفته، آموزش استفادهش رو بهتون گفته، اینکه مثلا یه سایت رو اینجا وارد می‌کنید و صبر می‌کنید تا درخواست کامل بشه و معمولا بعد 24 ساعت دیتا بروز میشه و شما تقریبا یه چیزی که شبیه سرچ کنسول رقباتون هستش رو میتونید توی سایتتون داشته باشین. ورودی های چند ماه اخیرشون رو ببینید، ایمپرشن های چند ماه اخیرشون رو ببینید این سایت بیشتر با چه کلماتی ورودی میگیره، بیشترین صفحاتی که این سایت باشون داره ورودی میگیره چیه، چه صفحاتی از این سایت رتبه 1 چه صفحاتشون صفحه اول گوگل ان. جلوتر با هم بررسیش می‌کنیم این ابزار رو. اینجا هم الان دقیقاً بهتون گفته دیگه. ابزار بعدی هم که اینجا داره دامنه یابه. ببین ما هم دامنه یاب چیه. اولین قدم توی راه اندازی کسب و کار به صورت اینترنتی اینه که خب من چه اسمی برای کسب و کار انتخاب بکنم. اسم انتخاب کردین، بعد میاد فکر می‌کنین خب من چه دامنه‌ای بگیرم برای این سایت. کدوم دامنه ها بازن هستن، کدوم‌ها رو نگرفتن، کدومو بگیرم بعدم پشیمون نمیشم. دامنه یاب میاد بهتون ایده میده برای انتخاب کردن و یه لیست از دامنه‌ها رو با توجه به موضوع شما بهتون پیشنهاد میده. شما میتونید پسوند و پیشوندهای فروشگاهی رو انتخاب کنید اگه علاقه دارین، به صورت عددی میتونید انتخاب کنید و همینطور باقیش. میتونید دامنه ها رو با استفاده از این پسوندها هم انتخاب کنید. دامنه یاب از کلمه کلیدی تکراری تو دامنه‌تون استفاده نمیکنه، به صورت فینگلیش استفاده نمیکنه، دقت میکنه املای دامنه صحیح باشه، از حروف مخفف استفاده نمیکنه و بر اساس موضوع سایتتون دامنه ها رو نشون میده. مثلا کیوردتون رو با انگلیسی مینویسید، یعنی کلمه کلیدی اصلی سایتتون که موضوع سایتتون رو به انگلیسی مینویسید، پسوند سایتتون انتخاب میکنید، آیار باشه، .com باشه، چی باشه، لیستی که میخواید برای خودتون انتخاب میکنید، مثلا بر اساس پسوند پیشوند شرکتی و اینا، مثلا دیجی، شاپ، کالا، لند فلان، و اینجا میاد دامنه‌های مختلف برای شما پیدا میکنه، دامنه‌های قرمز، دامنه‌ای که قبلا استفاده شده و سبزا یعنی آزاده. اینا رو با هم دیگه تستش میکنیم جلوتر. ولی فعلا بریم سراغ ابزار بعدی، یعنی ابزاری که گفته بود رتبه یاب کلمات. تو ابزار رتبه یاب یه ابزاریه که شما میتونید وقتی برای یک صفحه خودتون چند تا کلمه کلیدی مختلف انتخاب کردین، اون کلمات کلیدی رو اضافه کنید به اینجا و رنک فایند با ابزار رتبه یابش میاد جایگاه اون صفحه رو تو گوگل با اون کلمات کلیدی انتخاب کردین بررسی میکنه و مشخصشون میکنه. و نکته مهم اینه که شما بازدیدکنندهاتون عملاً از ایرانن دیگه اکثرشون، پس با آی پی های ایرانی بررسی میکنه اینها رو. اینجا آموزش هم بهتون گفته دیگه. اینجا میتونید اسم سایت رو وارد کنید، آدرس یو آر ال اون سایت، اگر فعال باشه اینجا وضعیت فعال رو براتون نشون میده. حالا آموزشش اینجا بهتون میدم. میتونید سایت رو فعال یا غیر فعال بکنید، اصلاحش بکنید، میتونید حذفش بکنید یا اینکه سایت جدید اضافه کنید. توی پنل هم به این صورت شما میتونید به صورت دونه دونه کیورد اضافه کنید، میتونید به صورت فله یا دسته جمعی کیورداتون اضافه کنید، به روزانه یا هفتگی از اینجا تغییرش بدین و اینکه خروجی پی دی اف بگیرین یا خروجی اکسل بگیرین. بخش افزودن سایت هم شما یه عنوان برای سایتتون انتخاب میکنید و سایتتون رو این پایین اضافه میکنید. توی قسمت وضعیت هر کیورد هم میتونید نمودارش رو اینجا ببینید. ابزار بعدی که داشتیم کیورد گپ یاب بودش. کیورد گپ یاب ابزار مورد علاقه منه بعد از ابزار ملخ. البته شما با کیورد گپ یاب میتونید بر اساس 4 تا الگوریتم مختلف برای خودتون کیورد پیدا کنید. الگوریتم لانگ تیل یا همون الگوریتم اولش برای چیدن استراتژی محتوای وبسایتتون اول که میخواید سئو بکنید
مورد استفاده قرار میگیره. الگوریتم شورت تیل برای مرحله اول کیورد ریسرچ برای سایت تازه تاسیس، الگوریتم پیشرفته برای افزایش بازدید تو کوتاه‌ترین زمان ممکن و الگوریتم سوپر لانگ تیل برای زمانی که شما ایده های تولید محتواتون تمام شده و دنبال محتوای جدید و موضوعات جدید و پرسرچین. اینجا بهتون گفته تو الگوریتم اول یعنی لانگ تیل برای زمانیه که شما سایتتون اول تاسیس شده، دارید استراتژی میچینید، میخواید ببینید رو چه کلماتی اول بیاید بالا، چون توی دوره آموزش بهتون گفتم اول از همه باید کلماتی انتخاب بکنید که رقابت توشون کمتره. اینم گفته رقابت کمتر، سرچ کمتره و شما میتونید رتبه بگیرید. امکان بالا آمدن سریع رو دارید اونجا. الگوریتم دوم عناوین کوتاه‌تره، شورت تیل، ولی سرچ بیشتره، رقابت متوسطه. یعنی الان وقتی شما کارتون اینجا انجام شد، موقعیه که بیاید اینجا. ببین اینجا سایت یعنی چند وقت ازش میگذره، 3-4 ماه ازش ممکنه بگذره و عملا تو اینا رتبه‌های خوبی گرفتین. شما میتونید عناوین کوتاه‌تر ولی با سرچ بیشتر پیدا کنید که رقابتش متوسط. بعد اینکه شما اینو تموم کردید، بعد بیاید تو الگوریتم چهارم. کیوردهای پیشرفته مال الان نیست، بهتون میگم این زمان کیه. فعلا اینجاییم. شما بعد از اینکه 1 و 2 تموم شد، بعد بیاید توی سوپر لانگ تیل. یعنی ایده تولید محتواتون دیگه تموم شده، هم کلمات لانگ تیل رو براش محتوا ساختین، هم کلمات کوتاه براش محتوا ساختین و الان نیاز دارید به کلماتی که طول بزرگتری دارن و عملا کیبورد گپ هم دقیقاً هیچ کی راجعشون محتوا اونقدر نساخته، ولی شما پتانسیل اینو دارین که توشون تولید محتوا رو انجام بدین. کیوردهای پیشرفته مال زمانیه شما 1، 2 و 4 رو انجام داده باشین و بعدش نیاز داشته باشین که به کیورد گپ‌های بیشتری دسترسی داشته باشین و عملاً خلأهایی که مردم روش کار نکردن رو پیدا بکنید که البته تو اونها رقابت کمتره، ولی بالاخره جاییه که شما میتونید بازدید بگیرید. 10 تا هم بازدید تو ماه داشته باشه اون میتونه برای شما باشه. تو این ابزار اون اول میتونه کیوردی که انتخاب میکنید در نام کوتاه محصول باشه، اسم کلی حوزه فعالیتتون باشه، دسته‌بندیتون یا کلمه‌ای که میخواید راجعش تولید محتوا بکنید. مثلا چی؟ مثلا فرض کنید سایتتون راجع به خرید کفشه. توی کیورد گپ یا شما خرید کفش رو وارد میکنید، بعد براتون میاد کیورد گپ ها رو پیدا میکنه یا اصطلاحاً تحقیق کلمات کلیدی رو به صورت اولیه انجام میده. یا اینکه مثلا راهنمای خرید لپتاپ. من اینو میام جلوتر براتون تست میکنم، ولی فعلا بریم سراغ ادامه محتواش. گفته به 4 تا زبان میتونه کار بکنه: فارسی، انگلیسی، ترکی استانبولی و عربی. گفته به زودی زبان دیگه هم اضافه میکنه. بریم سراغ آموزشش. تو این قسمت اول اسم محصولتون وارد میکنید که جلوتر بهتون عملی نشون میدم. الگوریتم انتخاب میکنید، زبان و جستجو رو میزنید. بعدش میاد براتون تمامی کلماتی که پیدا کرده رو میگه. مثلا شما تونستین تو کلمه تلویزیون با الگوریتم اول تغییر کلمات کلیدی انجام بدین و اینجا نیا کن مثلا کلمات رو اینجا بهتون نشون میده. ببین قطعا نیاز همش درست باشه ها. شما 10 تا کلمه از 50 تا از 100 تا اینجا پیدا بکنید 10 تا محتوا داریم. مثلا اینجا چرا تلویزیون؟ خب مناسب نیست. چرا تلویزیون روشن نمیشود؟ مناسبه. چرا سیگنال ندارد؟ مناسبه. این مناسبه دیگه، این مناسبه. پس تا الان 4 تا، 5 تا، 6 تا، 7 تا، 8 تا، 9 تا، 10 تا. این میبینید این دقیقاً با این مساوی بود. 11 تا و همینجوری میتونید مثلا نکن 12، 13، 14، 15، 16. میبینید چقدر میتونید به دست بیارین. حالا 5 6 تا 10 تاش مثلا به دردتون نخوره، ولی باقیش به دردتون میخوره. میتونید راجع بهش تولید محتوا کنید. کیورد گپ یاب انقدر خودش به تنهایی جذاب هستش که پکیج جداگانه برای خودش داره. یعنی شما میتونید عملاً تعریف‌های اصلیشون تهیه کنید، میتونید فقط کیورد گپ یابشون بگیرید که اینجا گفته 5 بار میتونید استفاده بکنید و حالت پیشرفتهشون نداره، یعنی 1، 2 و 4 رو داره. یا اینکه مثلا این حالتش که 15 بار استفاده میتونید بکنید، یا اینکه 40 بار استفاده و کیورد یاب پیشرفته هم داشته باشه. خیلی خوب، بریم سراغ ابزار عنکبوت. توی ابزار عنکبوت اسمش ریپورتاژ یابه. ابزار ریپورتاژ یاب میاد چیکار میکنه؟ میاد ریپورتاژهای یه رسانه رو مثلا فرض کنید فارس نیوز رو استخراج میکنه و میتونید روی کلمه خاص فیلتر گذاری کنید. یعنی مثلا کلمه موبایل کی روی فارس نیوز ریپورتاژ رفته، یا مثلا میخواید ببینید دیجیکالا چه ریپورتاژایی رفته، شما اینجوری میتونید بررسیش بکنید. یا مثلا میتونید سایتایی که با استفاده از کلمه کلیدی شما قبلا ریپورتاژ نرفتن رو پیدا بکنید که بتونید روی استراتژی خودتون ازشون استفاده کنید. دو تا حالت داره. ممکنه یه سایت بد باشه که ریپورتاژ نرفته کسی روش، رو کلمه ها ممکن هستش خلأ باشه، یعنی کسی پیداش نکرده باشه، یعنی
اونقدر تو چشم نباشه یادشون رفته. و اینجا شما میتونید خودتون بررسی کنید ببینید آیا این فرصت براتون یا نه. میتونید ببینید هر رسانه مثلا گلدن فارسی نیوز کلا چند تا ریپورتاج داده و توی مرحله بعدی اسپم اسکوراشون رو بسنجین ببینید که چقدر میتونه به نفعتون باشه اون ریپورتاج. و میتونید سایت‌های با استفاده از بکلینک سایدباری هم پیدا کنید. دیدین مثلا تو بعضی از سایت‌ها سمت راستشون یا سمت چپشون کلا تبلیغات بکلینک، اینجا میتونید اونا رو پیدا کنید. یعنی اولا این موارد خیلی مهمه که شما اگر بخواید کمپین ریپورتاج برید باید همه این فاکتورها در نظر داشته باشید که ریپورتاج یاب این موارد رو بهتون میگه. اینجا نوشته که یه حالت بهونه ریپورتاج گپ هم داره که جلوتر با هم بررسیش می‌کنیم. توی ریپورتاج یاب یا همون ابزار عنکبوت میتونیم بر اساس کیورد، ریپورتاج گپ، رسانه گپ و همینطور بر اساس آدرس موارد رو پیدا کنیم. آمار ریپورتاجی هم میتونیم اینجا به دست بیاریم به صورت رایگان. خیلی خوب این ابزارمون هم تموم شد توضیحاتش. همینطور پایین‌تر که بریم توضیحات مختلف راجع به ابزاراش که براتون توضیح دادم وجود داره و همینطور نظرات کاربران هم میتونید اینجا ببینید. یه سری سوالات متداول هم میتونید اینجا بررسی کنید. خیلی خب من این توضیحاتو میبندم و پنل کار برای ما اینجا باز میکنم. توی داشبوردمون اولین ابزاری که باش روبرو میشیم بحث رتبه یابه. من ابزار رتبه یاب باز میکنم. شما اینجا افزودن سایت جدید رو که بزنید، مثلا سایت زومیت رو میخواید اضافه کنید. فرض کنید سایت ما سایت زومیته. اینجا کپی میکنم آدرسشو، تو آدرسش اینجا وارد میکنم و عملا بدون www میخواد و http هم نمیخواد. اوکی پس زومیت داتا اینجا هم اسمشو میذارم زومیت. ذخیره رو اینجا میزنم و اینجا غیر فعاله برامون. اول قسمت مشاهده کیورد رو میزنم. مثلا میخوام یک کیورد جدید اضافه کنم، بنویسم راهنمای خرید لپتاپ. اهمیتش مثلا برام خیلی زیاده. ببین چون راهنمای خرید لپتاپ مثلا فرض کنید اگه سایت زومیت باشه من رتبه 1 هم توش دیگه، پس برام ورودی‌ها خیلی مهمه. یا مثلا من خیلی اینجا میتونم فروش بگیرم، مثلا فرض کنید افیلیت میگیرم با دیجیکالا، خب فروش دیگه. یا مثلا من اگه سایت بین پردازش باشم توی راهنمای خرید لپتاپ خیلی برام مهمه که بتونم اینجا وقتی لپتاپ معرفی کردم بفروشمش. نگاه کن زیرش برای مشاهده لیست لپتاپ بازی و فلان و اینا هر کدوم که بزنید وارد فاز قیمت و خرید و فروش و اینا میشه. پس برای من اهمیت یک کلمه کلیدی تفاوت میکنه. اینجا مثلا اهمیت من خیلی زیاده. و دسکتاپ مرورگر اینجا ذخیرهش میکنم و تعداد کیوردایی که اینجا وجود داره رو برای من پیدا میکنه. اوکی فعلا برگردیم رو حالت قبلی. اینجا وضعیت غیر فعاله ها. وضعیت رو حتما باید از اینجا فعالش بکنید. گفته تغییر وضعیت، بله میخوام تغییر وضعیت داده بشه و اینجا فعال میکنمش. بریم حالا رو سایتایی که قبلا این کارو انجام دادم با هم دیگه بررسی کنیم. مثلا سایت سینساجاف. ببین این قسمت پلاسش اضافه کردن کیورد. شما میتونید کیوردهای زیادی اینجا یهویی با هم اضافه کنید. همون بحث فله‌ایه. اهمیتاشون رو مشخص کنید و ذخیره رو بزنید. اینجا شما میتونید برای اون مثلا 50 تا کیوردی که میخواید اضافه کنید بعد ترک کردن اهمیتشون رو یکسان انتخاب کنید. بعداً بعد برید اصلاحش بکنید یا اینکه مثلا اونایی که اهمیتشون یکسانه رو با هم اد کنید. بعدا اونایی که مثلا اهمیتشون 5 رو با هم اد کنید و همینطوری به پایین. یادتونه مثلا قبلا تو ابزار قبلی راجع به برچسب صحبت کرده بودم، اولویت بالا، اولویت پایین، اولویت متوسط. اینم همینه. اینجا شما میتونید سایتتون آدرسش و اسمش رو تغییر بدید و از طریق این سمت چپیش هم میتونید وضعیتشو فعال و غیر فعال کنید یا اینکه میتونید حذفش کنید. خیلی خب بریم وارد قسمت مشاهده کیوردها بشیم. وقتی وارد میشیم اینجا کلمات کلیدی که قبلا اضافه کردین رو بهتون نشون میده و صفحاتی که پیدا کرده. مرورگری که باشون بررسی کردیم دقیقاً همینه. مثلا وقتی شما خواستید کلمه کلیدی اضافه کنید اینجا بهتون میگه با چه مرورگری، موبایل باشه یا دسکتاپ. اینو شما از کجا متوجه میشید؟ گوگل آنالیتیکستون، سرچ کنسولتون یا هر ابزار دیگه‌ای که به شما بیشتر میگه آقا مثلا اینقدر درصد کاربراتون با موبایلن، اینقدر درصد کاربرا با گوشی‌ان، اینقدر درصد کاربرا مثلا با آیفونن، اینقدر درصد با لپتاپن، با مثلا مکن، با هر چی که هستن. اینجا شما باید با توجه به بیشترین کاربراتون باید مشخص کنید اکثر کاربراتون با دسکتاپن یا موبایلن. ابزارهایی که از کجا متوجه بشین رو توی ویدیوهای بعدی بهش میرسیم، ولی الان فعلا ما فرض میکنیم دسکتاپن. اوکی من اینجا میتونم وضعیتشون ببینم، جایگاه فعلی ببینم. اینو که نوشته 101 یعنی این صفحه هنوز ایندکس نشده، یعنی من رتبه نگرفتم روی این صفحه، باید کار بکنم هنوز. تو قسمت مثلا دمای نگهداری اصل رتبه‌ام 61 که 29 تا افت داشتم، قبلا 32 بوده، پس باید بازم روش کار بکنم که بهتر بشه. چون رس بستن عسل یا رس بستن رتبه‌ام 52، استفاده از عسل در درمان سرطان رتبه‌ام 41 و صفحه من رو هم اینجا پیدا کرده و همینطور باقی مواردش. این قسمت تاریخ بازرسانی نشون میده و این قسمت هم ویرایشه.
شما میتونید مثلا این کلمه رو ویرایش بکنید. تو این قسمت هم میتونید مشاهده آمار رو بزنید و اون آمار رو نمودارش رو ببینید رتبتون چجوری تغییر داشته. ببین اینجا حواستون باشه فقط نمودار سعودی بودنش خوب نیست، جایگاه مثلا عدده جایگاه 32 بهتره گوگل یا جایگاه 61. صفحه 1 هر چقدر باشه بهتره دیگه. مثلا من رتبه‌م 20 بوده، این صفحه 2 بودم و اینجا مثلا 32 بودم، یعنی دومین نتیجه صفحه 4 بودم. این مثلا 61 یعنی اولین نتیجه صفحه 7 بودم. 20 یعنی آخرین نتیجه صفحه 2 بودم. میدونی این بهتر بوده از این، ولی اینجا جوریه که انگار سعودیه. در صورت این حواستون باشه دیگه. اوکی. آیتم بعدی حذف. آیتم بعدی میتونید مثلا چند تا اولویت برای خودتون قرار بدید، مثلا این علاقه‌مندیمه، نمیدونم فلانه، و اینجا میتونید اینو تغییر وضعیت بدین به غیر فعال. این تغییر وضعیت با این تغییر وضعیتی که توی حالت قبلی بود فرق میکنه. کل دامنه اون تغییر وضعیتش میدادید، اما این روی یک کیورد تغییر وضعیتش میدید. تغییر وضعیت پس قاعدتا موقتی دیگه، اگه نمیخواین کلا میتونید حذفش بکنید. حالت بعدی خروجی اکسل، حالت بعدی خروجی پی دی اف و تعداد کیوردها رو اینجا میتونید شما ببینیدشون. بریم سراغ ابزار بعدی، ابزار کیورد گپ یاب. ابزار عنوان یاب یا کیورد گپ یاب یا عملاً فقر محتوایی، خلأ محتوا. شما اینجا کلمه کلیدی انتخاب میکنید، مثلا فرض کنید راهنمای خرید لپتاپ. الگوریتمش رو انتخاب میکنید با توجه به موردی که گفتم و زبانش رو انتخاب میکنید، جستجو رو میزنید. نتایجی که بهتون نشون میده یه همچین چیزیه. تقریبا بعد چند ساعت این نتیجه آماده میشه، بستگی داره به اون کلماتون دیگه. مثلا ممکنه یه روز طول بکشه، ممکنه چند ساعت طول بکشه، ممکنه چند دقیقه طول بکشه. واقعا بستگی کلماتون، سختی اون کلمه، میزان سرچش و آشناییتش داره. الان مثلا توی قسمت راهنمای خرید لپتاپ با کیوردهای پیشرفته من رفتم جلو و اینا رو بهم داده. ببین چه کلمات خوبی پیدا کرده. راهنمای خرید لپتاپ برای کارهای گرافیکی تا 40 میلیون تومان تا 30 میلیون تومان با بودجه‌های مختلف، برای کارهای مهندسی، برای برنامه‌نویسی و موارد مختلف دیگه. شما میتونید توی مثلا اینجا گزینه بررسی رقابت رو بزنید و عملاً ببینید چه سایت هایی روی این کلمه کار کردن. مثلا به‌روزرسانی بهمن، دی، نمیدونم فلان. و یا کنید هیچ کسی کار نکرده که شما نتونید باش رقابت بکنید. مثلا 14800 آخه من مثلا 401 هستن. پس شما محتواتون اگه غنی باشه قطعا رتبه میگیرید. اینم قدیمیه راهنمای خرید لپتاپش. اوکی، پس شما میتونید روی اینا کار بکنید. بهتون گفته اگر بعد زدن گزینه بررسی رقابت نتیجه‌ای برای عنوان مردم بهت نیاورد، این گزینه برای تولید محتوا فوق العاده است. در از هر چقدر تعداد نتایج کمتری بیاره، اون گپ یا اون خلأ بیشتره و شما عملاً میتونید روی اون تایتل تولید محتوای بیشتری انجام بدین. ببین اینجا می‌بینی مثلا مقداد تی وی جیاتو اینا راجعش محتوا ساختن، ولی شما هم میتونید توی این حوزه‌ها کار بکنید. البته که باید اولویت بندی بکنید. می‌بینید الان چقدر عناوین طولانیه درس برای کیورد گپ دیگه. مثلا تو صفحه 5 هم همینطوره. شما عملاً هر چقدر اینو مثلا بذارید رو الگوریتم کوچیک‌تر، فرض کنید الگوریتم 1 بذارید یا مثلا الگوریتم 2 بذارید، میزان کلماتتون فرق میکنه. مثلا اینجا الان مثلا 1 2 3 4 5 6 بخشی اینجا، ولی مثلا توی حالت شورت ترم ممکنه 2 بخشی بهتون بده، تک بخشی بهتون بده. تو لانگ ترم ممکنه 3 بخشی یا 4 بخشی بهتون بده. خب تا اینجا ویدیو چطور بود؟ اگه از این ویدیو خوشت اومد خوشحال می‌کنید لایکش کنید. معلی هم اینجا کانال ایستیم دف هست. تو این کانال به مباحث تخصصی‌تر مثل آموزش برنامه‌نویسی، طراحی سایت و همچنین سئو می‌پردازیم. اگر این مواد خوشت میاد خوشحال می‌کنید لایکش کنی اول این ویدیو رو و از این که پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید، زنگوله بغلش هم فعال کنید که ویدیوهای جدید رو از دست ندید. بدون که زیاد معطل کنم بریم سراغ این ویدیو. اوکی، بریم بخش بعدی، دامنه یاب. توی بخش دامنه یاب توی حوزه اصل، خب اینجا گفته کلمه کلیدتون رو به انگلیسی بنویسید. مثلا من می‌نویسم هانی. خب پسوندش میخوام دات مثلا آی آر باشه و مدلش من مثلا سایتم فروشگاهیه، همین فروشگاهی انتخاب میکنم و اینجا جستجو رو میزنم. اینجا داره دامنه ها رو بر من پیدا میکنه و صبر بکنیم تا کارش رو انجام بده. خب بخش دامنه یاب ما الان تکمیل شد. من اینجا مشاهده دامنه ها رو میزنم، توی صفحه جدید برام بازش میکنه. خب ببین، هانی کالا نه خوشم نمیاد، هانی بخر نه خوشم نمیاد، هانی تیک بدک نیست، هانی چی بدک نیست. مثلا شاید عسل میزدم، ASAL میزدم بهتر اینا رو پیدا میکرد. ولی میبینی کلی اینجا مثلا هست، مثلا فارس هانی، نمیدونم مارت هانی، پارس هانی، برند هانی، او هانی داتایار. مثلا این واقعا اصلا جذابه، من ازش خوشم اومد و بازم هستش. میبینی میتونم ازش استفاده کنم. بازار هانی به نظر من چیز جذابی میتونه اینجا پیدا کنید. پس این شاید بتونه اولین قدمتون توی شروع کردن کسب و کارتون باشه. مثلا هانیو اینا اسمای باحالیه به نظر. بعد اینکه کلی آیتم دیگه هم مثلا شما اینجا دارید. میتونید پسوند رو عوض کنید، .comش کنید. میتونید مثلا پسوند اینا رو روی باقیشون هم تست کنید. مثلا
پیش‌ونده یا پس‌ونده پرطرفدار اینا رو میتونید تست کنید. بالاخره شما به چیزی که دلخواهتون هستش میرسید. چون اگر تیمتون یا خودتون بخواید بشین فکر کنید، خیلی اولا ممکنه زمانتون رو بگیره و ثانیاً اینکه ممکنه آخر اونی که به دلتون کامل میشینه پیدا نشه و بعداً کلمه یادتون بیاد که ای وای کاش اینو میگرفتم. پس همین اول اگه بررسی بکنید بهتره. بخش بعدی این که بعد از دامنیاب می‌خوایم بریم سراغش، ابزار ملخه. خب من اینجا ابزار ملخ رو باز می‌کنم و بهمون یه سری نکات گفته دامنه رو بدون www وارد کنید، ایده پردازیشو گفته و باقی مواردی که توضیح دادم بهتون. اینجا مثلا وبسایت رقیبتون رو وارد می‌کنید و کلمه بررسی رو میزنید. اینجا مثلا فرض کنیم ما یه سایت پزشکی داریم و می‌خوایم رقیبمون رو اینجا اضافه کنیم. مثلا سایت دکتر تو رو به عنوان رقیب می‌خوایم اینجا اضافه بکنیم. از اینجا آدرس رو کپی میکنم، تو قسمت سرچ کنسول رقبا آدرس رو میزنم و گزینه بررسی رو انتخاب میکنم. گفته با موفقیت به صفحه اضافه شد و میتونم بعد از 24 ساعت برگردم و اطلاعاتش رو بررسی کنم. الان من مثلا برای سایت پذیرش 24 قبلا این کار انجام دادم و گزینه دیدن سرچ کنسول رو میزنم. فقط حواستون باشه هر وقت براتون اس اومد که درخواست تکمیل شده یا اینجا دیدید نوشته آمار آپدیت شده، میتونید برید و سرچ کنسول ببینید. تا قبلش ممکنه که داده ها خطای بیشتری داشته باشه. اینجا مثلا سایت دارویا که قبلا من این کار کردم، گزینه دیدن سرچ کنسولش رو میزنم و سعی میکنم تا صفحه جدید بر من بازش بکنه. مثلا توی صفحه سرچ کنسول دارویاب اینجا میبینید دقیقاً ظاهر شبیه سرچ کنسول داره، ایمپرشن و تعداد کلیک‌ها رو میگه و توی قسمت بیشترین ورودی‌های این سایت چیست، اینجا میتونید بر اساس ورودی‌های گوگل ببینید اینکه رو چه کلماتی معمولاً این سایت ورودی میگیره. اینایی که اینجا میبینید اسم قرص‌ها هستن، اسم داروها هستن. حالا همشون قرص نیستن احتمالاً، ولی چون سایت دارویابه اکثر ورودی‌هاش خب از اسم داروهاست، خیلی منطقیه. خب اینجا میتونید بر اساس حروف الفبا مرتبشون بکنید، که بر اساس تعداد کل نتایج گوگل مرتب بکنید، رتبهش مرتب بکنید، رتبه فعلیش مرتب بکنید، تعداد کلیک‌های ماهانه‌اش، تعداد نمایش‌های ماهانه‌اش، نرخ کلیکش یا CTRش و همینطور نمودار جستجوش. من اینجا مثلا بر اساس رتبه فعلی نشون میدم و مثلا گاپاپنتین اگه دارم درست میگم اسم دارویی که اینجا رتبهش اوله و میتونیم بر اساس تعداد کلیکاش بگیریم ببینیم که روی چه چیزی از همه بیشتر ورودی داره. مثلا روی 6 فکر کنم B6 منظورشه، ویتامین B6. بذار ببینم ویتامین، آره اینهاش روی کلمه 6 یعنی قرص B6 ورودی داره. اوکی، حالا شما اینجا بر اساس ورودی هایی که این سایت داره و رتبه هاش میتونید برای استراتژی خودتون استفاده کنید. یعنی که مثلا کدوم CTR بالاتری داره و نمودار جستجوش هم اینجا میتونید دقیق تر ببینید. آیتم بعدی این که ورودی های این سایت از کدوم صفحاته. شما اینجا مثلا میتونید ببینید که ورودی های این سایت از تعداد کلیک های بیشتر ماهانه به کمتر روی ایناست. مثلا صفحاتش هم حتی میتونید ببینید و تعداد ایمپرشنش هم همینطور. میخوایم ببینیم کدومی که از صفحات این سایت رتبه 1 و چند تا کلیک داره. اینجا مثلا روی شربت آزیترومایسین اگه اشتباه نکنم رتبه 1. چه اسمای سختی دارن این شربت. آره ناش مثلا آزیترومایسین چیست و این داستانا اینجا رتبه 1. خیلی خب، بخش بعدی که میتونیم ازش استفاده بکنیم صفحات اوله. خب صرفا رتبه 1 شاید بر ما کافی نباشه. ما میخوایم بدونیم که رو چه قسمتایی از سایت صفحه اول گوگل، یعنی جزء 10 تا نتیجه اول. مثلا همونطور که می‌بینید بیشترین کلیک رو روی رتبه 3 داره. رتبهش 1 نیست، رتبهش 3 ولی بیشترین کلیک رو داره. یا مثلا بیشترین ایمپرشن مال رتبه 3 و 4 و 4 و 4 و ایناست. مال 1 تو هیچ کدوم از اینا نیست. ایمپرشنش مثلا نکنید اول ایمپرشنی که رتبه 1 داره 8100 تا ماهانه است که 318 تا کلیک وجود داره براش. پس نشون میده سرچ این تو کاربرا کمتره، سرچ این تو کاربرا از همه بیشتره. و اگر هم بخوایم اینجا ببینیمش توی صفحه جدید مثلا بازش میکنم و اینا شد باش 3 سختی کلمش هم 62. این افسونم توی ویدیوهای قبلی میتونید پیدا کنید ببینید مال کدوم افسونه هستین سختی کلمه رو میسنجید. خب دیگه با این قسمت هم زیاد کاری نداریم. تنها چیزی که میمونه بحث دانلود اکسلشه. شما میتونید از اینا خروجی اکسل بگیرین و بین همکاراتون توی شرکت جلسه بذارین ببینید که خب شما الان اولویتتون رو با توجه به کارفرماتون یا مدیرتون روی کدوم باید قرار بدین. یعنی شما یه سری نظر از دید کارشناس سئو میدین و مدیر هم قطعا چون روی اون پروژه اشراف بیشتری داره از نظر محتوایی یه سری موارد رو اولویت بندی میکنه که بین مواردی که شما اولویت بندی کردین و مدیر اولویت بندی کرده
باید یه تعادلی برقرار کنید تا بتونید استراتژی سئو رو بچینید. خیلی خب، با این قسمت دیگه کاری نداریم، پس سرچ کنسول کامل توضیحش دادیم. خب ابزار بعدی اون ابزار عنکبوته. یه آشنایی کلی با همین ابزاری که راجع به ریپورتاژ رقبا هستش بهتون دادم چند دقیقه پیش، اما الان بریم دقیق‌تر بررسیش کنیم. توی ابزار عنکبوت ما میتونیم بر اساس کیورد ریپورتاژهای رقبا رو بررسی کنیم. مثلا من اینجا جستجو رو میزنم و اینجا میخوام برم ببینم که روی کلمه مثلا محاسبات سریع چه کسی بکلینک رفته. میتونیم نوع جستجو رو مشخص کنیم، آقا دقیق باشه، یعنی دقیقاً همین صرفاً کلمه، یا شامل این باشه، یا مثلا با این شروع بشه، مثلا محاسبات سریع در مثلا فلان، مثلا یه چیزی باشه که کلمه محاسبات سریع توش باشه. من شامل باشه رو میگم گروه بندی نشه، موارد بیشتر رو میزنم. نوع بکلینک همه سایدباری یا درون متنی. سایدباری یعنی ریپورتاژایی که تو همه صفحاتشون تکرار میشه. مثلا نکن آفتاب نیوز رو نکنید، توی صفحهشون مثلا این قسمت دارن به نام لینک های مفید. می‌بینی اینا تو این پایین نیا کن، لینکی که اینجا بهت نشون میدن نیا کن. تور تایلند نیا کن، tahagash.com روی کلمه تور تایلند لینک فالو رفته. یا مثلا آموزش زبان انگلیسی این پایین نیا کن، ایران مهر کالج اینجا رفته. مثلا هارد سرور ماهان شبکه روش رفته و لینک نوفالو هم فروخته. بلیت قطار مشهد مثلا فلای تودی رفته. قیمت بیت کوین در ایران نیپوتو مثلا رفته. به اینا میگن بکلینک سایدباری. جاهای دیگه هم دارن، مثلا تو قسمت لینکستان تو ایسنا ببین درب چوبی نگاه کن، مثلا پایین نگاه کنی بلیت هواپیما فلای تودی، تماشای فیلم، اینا همه بکلینکن. مثلا خدمات سئو سایت، به این کار میگن بکلینک سایدباری. روی همه صفحاتش هم تکرار میشه. یهو مثلا شما روی 500 تا صفحه 1000 تا صفحه یهو مثلا این تکرار شده. من اینجا میگم آقا نمیخوام بکلینکم سایدباری باشه، میخوام مثلا درون متنی باشه. محتوا میخوام همه چی باشه، فالوش الان برام مهم نیست، اسپانسردش برام الان مهم نیست، یو جی سی ش هم الان برام مهم نیست. یو جی سی رو توی ویدیوهای سئو کامل بررسی کردیم. یکی از مواردی که شما تو لینک باید باهاش آشنا باشین، هم هر ستاش همینطوره، مواردی که باید آشنا باشین باهاش. خب اینجا کلمه جستجو رو میزنم. ببین اینجا گفته که این سایت و این سایت اومده روی این کلمات بکلینک خریده، به همراه یعنی بکلینکش آگهی طوره. ببینیم چگونه برنامه‌ریزی کنکوری داشته باشیم. اومده تو سایت مشرق نیوز بکلینک خریده چندین میلیون تومان. مثلا تو کلمه کنکور آسان بکلینک خریده، قیمت محصولات اوج یادگیری بکلینک خریده، محاسبات سریع شیمی بکلینک خریده و انتهاش هم گفته این محتوا تبلیغاتی است دیگه. ببین از نظر گوگل مهمه بکلینک ها. توی ویدیویی که راجع به بکلینک ها هستش تو جلسه بکلینک ها کامل این موارد توضیح دادیم، ولی از اینجا شما میتونید خیلی راحت این موردو به دست بیارین. من حالا اینجا میتونستم درون متن نزنم بگم همه رو بهم نشون بده، میومد حتی سایت هایی که به صورت مینی بغل مثلا بکلینک خروجی توی سایت بار هم گرفته بودن رو هم بهم نشون میداد. اینجا میبینی مثلا استقلال پرسپولیس، خرید هواپیما، خرید بلیط هواپیما، نمیدونم میبینی مثلا این پایین بازم اینجا نگاه کن، خرید بلیط هواپیما کی رفته، رسپینا 24 مثلا رفته، پارتیشن شیشه‌ای مثلا tetraglass.net رفته، یا مثلا حتی آنلاین و هم باکس و فلان. خیلی خب با این قسمت جستجو بر اساس کلمه کلیدی تو بخش کیوردیا هم دیگه کاری نداریم. میریم بخش بعدی، جستجو بر اساس آدرس. من تو صفحه جدید بازش میکنم و میخوام ببینم رقیب هام روی چه کلماتی بکلینک رفتن. مثلا سایت دکتر تو، یا مثلا سایت دیگه دکتر مایکو. میخوام ببینم سایت دکتر مایکو روی کجاها بکلینک رفته. مثلا اینجا نوع جستجو دقیق، گروه بندی نشود، بکلینک همه، محتوا فلان و این دیگه. اینجا جستجو رو میزنم. سایت دکتر مایکو مثلا با استفاده از لینک بیمارستان بعثت نهاد تهران روی سایت حرف تازه مثلا بکلینک رفته، ریپورتاژ رفته. ببینید اومده اینجا نه روی بیمارستان بعثت نهاد تهران بکلینک رفته. چون این کم بود بریم یه نه دیگه رو بررسی کنیم. به جای دکتر مایکو همین دکتر تو رو بررسی میکنیم. آدرسش رو اینجا وارد میکنم و جستجو رو میزنم. اینا مثلا 1217 تا بکلینک رفته. کلماتو اینجا میتونید ببینید. برآورد هزینه ایمپلنت دندان، نوبت‌دهی دندان پزشکی تهران، دندان پزشکان فلان و مثلا فشار سنج و نمیدونم سایت‌های مختلف. ببین تو خبرگزاری کار ایران مثلا رفته رو ایلنا نوشته که لینکی که مثلا داده شده نوعش درون متنیه، سایدباریه، کدومه، نمیدونم محتواش متن، ویدیو چیه و رلش هم فالو نو فالو. از اینجا هم شما میتونید خروجی اکسل بگیرین برای خودتون. ببینید الان من زدم و اینجا دانلود شد تا بتونم بعداً بررسیش کنم. مثلا اینش نگاه کن، درمان افتاده پلک با کلمه لیفت چشم توی سایت ایلنا اومده بکلینک رفته، دست ریپورتاژ آگهی رفته. اینا میبینی لیفت چشم و اگه اینجا شما نگاه بکنید به صفحه لیفت چشم خودش اینجا
لینک داده. می‌بینی به چه درد می‌خوره بکلینک دیگه. الان من لیفت چشمو تو گوگل سرچ بکنم قطعا دکترتون میاد. ایناش نکن، چون که گوگل کم کم میفهمه که آقا سایت‌های مختلف هم دارن با این کلمه به این صفحه تو لینک میدن، پس احتمالاً سایت تو سایت خوبیه. می‌بینی تو دستمو خریدی، اما گوگل براش فرق نمی‌کنه که یه سایت به صورت رایگان به شما لینک داده باشه به عنوان رفرنس یا یک سایت اومده باشه بکلینک رو به شما فروخته باشه. چرا؟ البته زمانی هستش که شما میرید از یه جایی بکلینک می‌خرید که اسپم اسکورش خیلی بالاست، یعنی گوگل میدونه اصلا این فقط ساخته شده برای اینکه لینک بده به بقیه. این زمان شما رتبه کمتری میگیرید، بعضا حتی ممکن اسپم اسکورش هم به شما منتقل بشه و نتایجتون بدتر بشه. پس حواستون باید باشه که از کجا دارید بکلینک میگیرید. ببین 122 تا صفحه داره دیگه، شما میتونید کامل اینا رو مورد بررسی قرار بدید. مثلا تابناک، ببین مثلا از قسمت فیلترش میتونم اینو بذارم روی سایدباری و جستجو رو بزنم، اینه که مثلا سایدباری اینجا چیزی پیدا نکرد، یا مثلا میتونم بذارم رو همه بگم که آقا شامل تصویر باشه، یا که اینجا به صورت تصویری بکلینک رفته. ببینیم چه جوریه، روی چه کلمه‌ای؟ ببین یعنی تصویر رو لینک داده، ببین کلمه نیست. کدوم تصویر رو ببین، موسمو بیارم اینجا مشخص میشه. این پایین نکن نوشته دکتر تو، موسمو که بیارم روش کامل مشخص میشه. بعد دیسکریپشن یا آلترناتیو تکست ثبت نوبت دکتر زنان در کرج اینجا رفته و خب بالاخره روش دیگه، یعنی شما با ترکیبی از انواع بکلینک های مختلف ریپورتاژ ها رو انجام بدید. بخش بعدی که میخوایم بررسیش بکنیم بخش ریپورتاژ گپه. من اینجا جستجو رو میزنم و میخوام ببینم که روی چه کلمات کلیدی ریپورتاژ وجود نداره. مثلا همه مثالامون رو ما دارویی زدیم، اینجا بزنیم مثلا سرطان پروستات. خب من اینجا میتونم روی این اولی انتخاب کنم، البته موارد بیشترم داره ها، نوع بکلینک و این داستانا. میگم که جستجو کن، اینجا متوجه میشم که 448 تا سایت هستند یا 445 تا رسانه هستند با اسپم اسکورهای متفاوت و تعداد ریپورتاژهای متفاوت که نیومدن از این کلمه استفاده کنن. پس من میتونم اگر سایتم راجع به این بود از این سایت ها به عنوان جایی استفاده کنم که میتونم روشون ریپورتاژ بدم. چرا؟ چون زیاد روی این کلمه کسی داخل این سایت ها مانور نداده. میتونم بر اساس اسپم اسکور اصلا اینها رو بچینمشون، مرتبشون کنم و بررسیشون کنم دونه دونه، و یا اینکه بر اساس دامین اتوریتی ببینید کدوم دامین اتوریتی بالاتری داره و اسپم اسکور پایینتری داره. همینطور تعداد ریپورتاژ اونقدر زیاد نباشه گوگل اینو شناخته باشه به سایتی که فقط ریپورتاژ میده. و این پایینم گفته کلمه کلیدی سرطان پروستات توی 24 تا رسانه مختلف به 20 تا سایت رقیب لینک سازی شده که اگه من اینجا بزنمش میره برای من ریپورتاژهای رقبا با کلمه سرطان پروستات اینجا پیدا میکنه. البته یه اعتبار ازتون کم میکنتش و اینجا من میتونم کامل برنامه‌ریزی کنم با توجه به اطلاعات اینی، ببینم چه سایت‌هایی استفاده کردن از این کلمه و چه سایت‌هایی خلأ ریپورتاژ توی این عبارت داخلشون هستش. خب آخرین موردی که می‌خوایم بهش بپردازیم این قسمت رسانه گپ هستش. ما می‌خوایم ببینیم که چه خلاهایی بر اساس آدرس سایت وجود داره، چه رسانه‌های مختلف. جستجو میزنم و اینجا گفته آدرس دامنه سایت که می‌خوایم بفهمیم کجاها ریپورتاژ نرفته. مثلا نکن سایت دکتر تو، چیزی رو که می‌خواستم بررسی کنم. اینجا جستجو رو میزنم و میگه که 311 تا سایت هستش که هنوز دکتر تو داخلشون ریپورتاژ نرفته. من بر اساس دامین اتوریتی میتونم اینا رو بچینمشون، ببینم کدوم اسپم اسکور پایینتری دارن یا اینکه قیمتشون چه جوریه، نمیدونم چند تا ریپورتاژ رفتن، بر اساس معیارایی که تو ذهنم هستش انتخاب کنم که من داخل این سایت ها به شرط اینکه مرتبط باشم با کسب و کارم تا حدی لینک سازی بکنم یا ریپورتاژ برم یا همچین مواردی. بریم سراغ آیتم بعدی. آمار ریپورتاژی هم به صورت رایگان بهش دسترسی دارین شما و عملاً بیشترین خریدار ریپورتاژها رو میتونید ببینید اینجا، مثلا فیس نما، نمیدونم کول دانلود، دیجیکالا، علی بابا و بیشترین فروشندگان هم اینجا میتونید ببینید. بیشترین خریداران بکلینک سایدباری هم میتونید ببینید، همون بکلینک هایی که بهتون گفتم، مثلا کن سمت چپ سایت ها مثلا، یا مثلا سمت راست فرق سایدبار دیگه. اینا مثلا مشرق نیوز نگاه کن به کجا، به رسپینا 24 فلایت لینک داده. اینجا ببینیم رسپینا هستش، ایناش آره رسپینا 24. پس 24 تا سایت هستش که رسپینا 24 داخلشون بکلینک سایدباری رفته. بیشترین رسانه داره لینک خروجی اینجا میتونید ببینید و بیشترین کلمه‌ای که ملت باهاشون بکلینک رفتن رو میتونید ببینید، ریپورتاژ رفتن. مثلا بلیط هواپیما به شدت اینجا میدید چیه، مثلا برای اینکه از اینجا از فلان مطلب مطلع شید اینجا کلیک کنید. این واقعا داغون کننده است. بعضی وقت به درد میخوره ها، بعضی وقت نمیگم مشکل داره، همیشه مشکل نداره،
ولی آقا تو وقتی لینک سازی میکنی و کلمه اینجا رو عملا روش بک لینک میری، پولتو دادی کلمه اینجا. ببین نکن، من تو گوگل سرچ بکنم اینجا، نمیخوام بیام تو سایت تو مگه اینکه اسم فست فودت اینجا باشه. یعنی میدونین چی دارم میگم؟ تا وقتی که میخوای بگی آقا لیفت چشم، یعنی به گوگل بفهمونی که این صفحه راجع به لیفت چشمه، با کلمه لیفت چشم و کلمات LSIش باید لینک بدی به این صفحه از هر جا، از سایت خودت یا از بک لینک هایی که می‌خری یا هر چیزی. وقتی با کلمه اینجا لینک بدی، گوگل فکر میکنه این صفحه کلمه کلیش اینجاه، کلمه اینجا کلمه کلی این صفحه است. به خاطر این مکان اینجا وجود داره. ولی بیلت هواپیما مثلا منبع، می‌بینی منبع همون دیدی ترسایت مثلا میذارن منبع فلان، این همینه. اینا رو در نظر نگیریم، بیلت هواپیما بیشترین ریپورتاژو داره. طراحی سایت بعدشه، رزرو هتل، سئو سایت، تور استانبول، خرید بلیط هواپیما، سئو، تور کیش، ایمپلنت دندان و بقیه‌شون. خیلی عالی. اوکی. پس قسمت عنکبوت هم بررسی کردیم. من واقعا از ابزار عنکبوت خیلی خوشم اومد. به ترتیب ابزاری که من واقعا عاشقشون شدم، ابزار ملخ بود، بعد ابزار عنکبوت و بعدش هم ابزار کیبورد گپ یاب. این سه تا ابزار باعث میشه که من برای خرید اشتراک رنگ فایند اقدام کنم، چون به دردم میخوره اینا. اینجا هم شما میتونید یه گزارش ببینید از مواردی که استفاده کردین و اشتراکی که شما دارید میتونید اینجا ببینید و همینطور اطلاعیه هایی که رنگ فایند اینجا براتون آورده. خب بریم ببینیم اشتراکش رو چجوری میتونیم تهیه بکنیم. به دو تا حالت، پکیجا و پکیج افزایشی. من اول کلیاشو برم، پکیجاشو. شما میتونید ماهانه، 3 ماهه، 6 ماهه و سالانه تهیه کنید و ابزار سرچ کنسول و کیورد گپ یاب رو به صورت 30 روز رایگان چکش بکنید. یا اینکه اشتراک پایه، برنزی، نقره‌ای، طلایی، الماس و سازمانی رو تهیه بکنید که هر کدوم از امکانات اینجا براتون نوشته. خب طبق صحبت که من با رنگ فایند داشتم، تونستم برای مخاطبینی که از طریق این ویدیو و از طریق کانال من باشون آشنا میشن یک کد تخفیف بگیرم که اینجا براتون میاد. کد تخفیف اگه با استفاده از این کد تخفیف تو سایتشون ثبت نام کنید 30% تخفیف براتون اعمال میشه و میتونید از مزایای معرفی شدن توسط من بهره مند بشین. بازم میگم این ویدیو اسپانسری نیستش، من ازشون هزینه دریافت نکردم، صرفا معرفیشونه، ولی براتون کد تخفیف تونستم بگیرم که دو سربرد باشه براتون، هم از لحاظ هزینه‌ای براتون بهتر باشه، همین که ابزارهای خفنشون بتونید استفاده کنید. برای ادامهش دوباره بریم تو کامپیوتر. همونطور که گفتم، من با صحبت که با تیمشون کردم تونستم برای مخاطبایی که از طرف این ویدیو میخوان ابزار رو تهیه بکنن تخفیف 30% بگیرن. شما عملاً با کد تخفیف ایستیم میتونید روی پکیجتون 30% تخفیف بگیرید. مثلا اشتراک برنزی رو به جای 145 تومن 101,000 تومن پرداخت بکنید و براتون فعال بشه. ببینید این ویدیو واقعا اسپانسری نیست، یعنی من 1 ریال ازشون بابت این ویدیو دریافت نکردم، ولی خواستم کد تخفیف براتون بگیرم که شمایی که دارید با استفاده از دوره من با این ابزار آشنا بشین، بورد کرده باشین، هم امکانات خفن دریافت کنید، همین که مبلغ پایینتری پرداخت کنید. حالت دوم که برای خرید اشتراک وجود داره، بسته‌های افزایشیشه. شما میتونید یه پکیج پایه بگیرید و با توجه به این سه تا نکته‌ای که وجود داره شما بتونید ماهانه این بسته ها رو هم بر خودتون اضافه کنید. مثلا تعداد کیورداتون تموم شده برای بررسی کردن، 20 تا کیورد میتونید به رتبه یاب اضافه بکنید، یا مثلا 2 تا سایت به ملخ اضافه بکنید، یا مثلا 100 تا به دامنه یاب اضافه کنید، یا مثلا 6 تا به عنکبوت با توجه به قیمتش. فقط حواستون باشه که باید حتما یه بسته فعال داشته باشین تا بسته افزایشی براتون عمل بکنه و بسته افزایشی هم گفته که تمدید نمیشه و به بعدیتون نمیره. توی بلاگ سایتشون هم شما میتونید به مطالب به درد بخور درستابی برسید. مثلا گفته چجوری با کیورد گپ، ابزار کیورد گپشون به بازدید خوبی برسید، مثلا چجوری پورتاژ آگهی بنویسید که بازدید بالایی داشته باشه و به دردتون بخوره، یا اینکه انواع کلمه کلیدی از نظر تور و رقابت بتونید ببینید. باقی مواردش هم توی قسمت بلاگشون میتونید بررسی و استفاده کنید. خیلی خب، مرسی از اینکه تا اینجا ویدیو همراه من بودید. اگه این ویدیو براتون مفید بود خوشحال می‌کنید لایکش کنید و از این نکته پایین کانال رو هم سابسکرایب کنید. توی ویدیویی که می‌کشیم بالا براتون میاد بهتون ابزارهای رایگان سئو رو معرفی کردم و توی ویدیویی هم که لینک کشیم پایین براتون میاد بهتون آموزش تحقیق کلمات کلیدی رو گفتم. ویدیو بعدی میبینمتون. فعلا